شما وقتی به مرجع پول میدید اون وکیل میگه خمسو بده من برات رسید میارم، میدونید اون نصفش خودش میگیره، نصفش رو خودش میگیره. اون مراجع عموما این چینی نه، نصف یا ثلث. خود اینا به من چقدر پیشکش کردن این مراجع که ما به تو ثلث میدیم نصف میدیم. اینا همه این چینی نه. اون وکیل حالا اون خرج ماشین میخره، هر کاری میکنه. مثلا شما $1000 میدی به وکیل، او وکیل از اونجا رسید 1000 تا میاره، او اصلا همونجا او 1000 تا رو نمیفرسته، یا نصف میفرسته یا ثلث میفرسته یا 2 ثلث میفرسته، یا از 1000 تا 333 را جیب خود میگذاره 700 تا میفرسته، یا نصفشو میگیره نصفشو میفرسته. او از اونجا رسید $1000 میاد. اونجا هم که میره، اونم که میره و اونجا بله این پولای مراجع بله بعضی از اینها شاید خیلی قلیلا نادرا در راه خدا مصرف میشه، اما اغلب اینها در مثلا عکس خود مرجع را چاپ میکنن میفرستن، عکس آقا را چاپ میکنن، وبسایت خوب براش درست میکنن، کتابای خود اینو چاپ میکنن، مجله قیمتی با کاغذ خیلی قیمتی چاپ میکنن، بفرستید در دنیا. یا صرف طلاب حوزه علمیه قم میشود. اونها هم اغلب اونها بله منحرفن، اغلب اونها دشمن دینن. سابق این چنین بود دوستان عزیز که اغلب طلاب دشمن دین نبودن. یعنی مثلا حوزه علمی قم اگر 300 طلبه بود 250 تا این بیکاره بود، به درد نمیخورد. یا 50 تا اون بین اون درس میخواندند و تا عالم بشن، از بین اونها چند نفر آدم خوب در بیاد. فعلا این چنینه حوزه علمی قم که از 100 تا 70 تا اون اطلاعاتی، پدر سوخته، بسیجی، نوکر خامنه‌ای و اصلا منحرف دشمن دین خدا. یک 10-15 تا اونم آدمایی که بله بی‌طرفند و زیاد خاصیتی ندارن، به درد هیچ چی نمیخورن. یک 2-3 نفر در بین اون 100 تا شاید آدم خوب پیدا بشود. لذا شما پول وقتی به مراجع بفرستید، اون مقدار از اون پول که چند مرتبه این فیلتر میشه. فیلتر اول اینه که اون وکیل یک مقدار نصفشه یا ثلثش میگیره یا همگیشو میگیره. بعضی از این وکلا اصلا چون رسید میتونن بنویسن، پول همگی میگیره زیر میزنه و رسید اصلا قلابیه. خب اگر رسید حالا فرض بکنید اصلیه، اون رسید اصلی هم نصف یا ثلث را اون وکیل میگیره. بعد اون پول میره اونجا پیش مرجع، اون مرجع هم فیلتر بعدی خود بیت مرجع پسران دامادانه، اونجا حیف میل میشه. از اون اگر عکسای مرجع را چاپ بکن، رساله توضیح مسائلش چاپ بکن، تبلیغات مرجعیت اون را بیانداز. از اون فیلتر هم اگر چیز ماند، بعد میره اون حوزه علمی آقای خامنه‌ای که یعنی شعبه دوم وزارت اطلاعات، خرج وزارت اطلاعات میشود. در اون حوزه علمی قم ما نمیگم همه اونا بدن، اما اغلب اونها به درد دین خدا نمیخورند. لذا بهتر اینه دوستان عزیز که شما اگر در حوزه میخواید خرج بکنید، خودتان برید اونجا. طلاب فقیر زیادن، طلاب خوب، علمای سنتی اونجا بگردید پیدا بکنید، به اونها خودتان بدید. این نظر ما در صرف خمس اینه. خیلی از این مراجع هستند که اصلا پول به خامنه‌ای از باب رشوت میدن، از باب این که خامنه‌ای مثلا راضی بکنه، خامنه‌ای اینا را له نکنه. مثلا هر قدر خمس میاد 1% یعنی یک قسمت بزرگش اصلا از اول به خامنه‌ای میره. آقای سیستانی، خمس آقای سیستانی یک مقدار بزرگش به آقای خامنه‌ای میره، در حالی که خامنه‌ای احتیاجی نداره ها، اما خب زورکی میگیره از اینا. و اینها هم میدن که شهرستانی اینا میدن تا با مرجعیت اینها دستش باز باشه. خمس اینه. لذا ما توصیه نمیکنم خمس را شما به وکلای مراجع بدید.